بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مثال های توضیحی مربوط اصول متمادیت که مربوط فصل 5 میشه، یا اصول قانون بقای کتله و یا اصول غیر منقطع بودن جریان به نام Continuity Principles یاد میشد. مثال همانطوری که در شکل زیر نشان داده شده است، یعنی در نل‌های 1 2 3 4 که در محل اتصال G یا اتصال نقطه G شبکه توزیع قرار میگیرد، قطر نل‌های 1 2 3 4 به ترتیب 200 300 200 200 100 300، یعنی از نل اول 300 میلیمتر، نل دوم 100 میلیمتر، نل سوم 200 میلیمتر و نل چهارم 200 میلیمتر است. سرعت جریان آب نل 1 به سمت اتصال جی مساوی به 2 متر فی ثانیه است. سرعت جریان آب در نل سوم که دورتر از اتصال جی است مساوی به 3 متر فی ثانیه است. در صورتی که مقدار جریان در نل 4 دورتر از اتصال جی مساوی به 0.02 متر مکعب فی ثانیه باشد، سرعت و مقدار جریان را در نل دوم یا در نل 2 محاسبه کنید و همچنان مسیر حرکت آب را در نل 2 نیز محاسبه نمایید یا تعیین نمایید. پس ببینیم در اینجا که نل نمبر نل یک قسمت چهارایی است، جنکشن است، اینی جنکشن جی است و از این قسمت آب میایه، از قسمت نل Q1 اینی مربوط نل Q1 است، یعنی مقدار جریان Q1 داخل نل Q1 میشه و از این طرف نل Q2 است و از این طرف آب میره به نل Q3 میره و از اینجا به نل Q4 میره. پس مقدار آبی که میایه از نل Q1 جمع نل Q2 مساوی به نل Q3 جمع نل Q4 و نل Q4 ما شما نظر به سوالی که میبینید 0.02 متر مکعب فی ثانیه داده شده است. ما در اینجا سوال ما این است که ما سرعت و مقدار جریان در نل دوم محاسبه میکنیم و در نل 4 داریم، در نل 3 به طبعا باید محاسبه کنیم و سمت مسیر حرکت آب و فعلا خب فرض کردیم که مسیر حرکت آب در نل 2 از طرف بالا و طرف پایین است. پس Q1 جمع Q2 در این حالت مساوی به Q3 جمع Q4. اما بالاخره باید محاسبه کنیم که آیا Q2 ما مسیر حرکتش بالاست و یا پایان. سرعت و مقدار جریان را در این نل محاسبه باید بکنیم. پس سرعت که ما دادیم در نل Q1 ما در نل 1 ما مساوی 2 متر فی ثانیه است و در نل سوم ما 3 متر فی ثانیه است. حل: مقدار جریان در نل های 1 و 3 دریافت میکنیم نظر به قانون بقای کتله یا قانون متمادیت و یا معادله غیر منقطع بودن جریان مساوی به Q1 مساوی به A1 ضرب V1 و پای D1 منبع بر 4 ضرب V1 چون ما داشتیم 300 میلی را به متر وضع کردیم، تقسیم 4 کردیم و از ضرب 2 کردیم 2 متر فی ثانیه و برآمد مقدار جریان Q1 مساوی 0.141 متر مکعب فی ثانیه. مشابهاً برای نل 3 مقدار جریان محاسبه میکنیم چون ما قطر نل 3 ما داریم و سرعت هم داریم، بنابراین ما محاسبه میکنیم که پای دی سی مربع بر 4 ضرب چون 200 میلی است ضرب 3 متر فی ثانیه سرعتش است، پس مساوی به Q3 برآمد. پس حال ما از روی معادله متمادیت میتونیم نشته کنیم که پرینسیپ قانون بقای کتله را در هر گره مقدار جریان مجموع مقدار جریان در هر گره مساوی به 0 باید شود. پس ما در گره جی فرض می‌نماییم که جریان Q2 به سمت اتصال جی است. مثبت در صورتی که دورتر و یا مخالف جریان قرار گیرد منفی می به دست میاد. معادله متمادیت بقای کتله برای جریان هجومی مطابق شکل فوق
مساویس به چی نوشته میکنیم؟ Q1 جمع Q2 منفی Q3 منفی Q4 مساوی به صفر. پس ما Q1 و Q4 را داریم، از این ما میتونیم Q2 رو پیدا کنیم. پس در اینجا ببینید در این شکل که دیدیم فعلا این شکل است که Q1 داریم، سرعت هم داریم، Q1 هم پیدا کنیم، Q3 هم پیدا کنیم. پس Q1 ما مساوی به چند است؟ به این فرمول مادر نوشته کنیم قیمتهاش. از اینجا Q2 رو پیدا میکنیم که Q2 رو پیدا کردیم مساوی به چند؟ مساوی به منفی 0.14 جمع 0.2 مساوی به Q2 مساوی به منفی 0.027 متر مکعب فی ثانیه. یعنی چی منامته؟ یعنی مسیر حرکت ها برخلاف است، برخلاف بالا میره نه پایان میره. یعنی مسیر حرکت ها کجاست؟ به طرف بالا نه به طرف پایین. پس چون قیمت از این منفی آمد، پس ما نوشته میکنیم اینجا Q1 مساوی به 0.142 متر مکعب فی ثانیه و Q3 مساوی به 0.094 و Q4 مساوی به 0.02 و Q دیگه ما میره به طرف بالا. برعکس یعنی مقدار او به طرف چی میره؟ به طرف بالا میره. این تیر نشان میده که او در اینجا سابق ما فرض کرده بودیم Q2 مساوی به Q2 منفی آمد، پس مقدار آب چی میشه؟ به طرف بالا میره. پس در اینجا مقدار آب ما 0.0 چند برابر؟ 0.002 7 متر مکعب فی ثانیه است. پس ما در اینجا ببینیم که مقدار آبی که در اینجا میاد Q1 یعنی مقدار جریان Q1 آمد و مقدار جریان Q1 مساوی به Q2 جمع Q3 جمع Q4. یعنی Q1 Q1 منفی Q2 منفی Q3 منفی Q4 مساوی به 3. چون قانون پرینسیپ متمادیت است، در هر مقطع در هر گری مجموع مقدار جریان مساوی به صفر میشه. به این ترتیب Q1 جمع منفی Q2 منفی Q3 منفی Q4 مساوی به صفر میشه و باید صفر میشود. پس اینجا ببینین یعنی مقدار او میاد از اینجا به 3 جهت تقسیم میشه. به 3 جهت که تقسیم میشه، پس ما نشان میتیم V2 مساوی به Q2 بر A2 مساوی به 0.02 بر پای دی منبع بر 4 از روی از این مدل 3.4 متر فی ثانیه پیدا کردیم. پس ما تمام مطالبه که میخواستیم پیدا کنیم. مثال دوم ما این است که شبکه توزیعی یا شبکه توزیع آب در شکل زیر نشان داده شده. دو مخزن است و از دو مخزن مقدار آبی که میاد در شبکه داخل میشه و شبکه از چند نقطه آب میگیره و در اینجا مصرف یا تقاضا در اتصال به شکل تیر به خارج و تامین آب در اتصال به شکل تیر به طرف داخل نشان داده شده. تمام مقدار جریان در آنها به لیتر فی دقیقه می باشد. نل P12 که از مخزن ذخیره آب را حفظ می کند 60 لیتر پر منت می باشد. مقدار آبی که از دو مخزن آب تامین می شود باید دریافت شود و همچنان مقدار آبی که از مخزن نمبر 2 و داخل شبکه می او را باید پیدا کنیم. همچنان مقدار جریان در هر نل باید دریافت کنیم. پس ببینید در شکل یک مخزن است که از این مخزن آب مخزن نمبر 1 است و این مخزن نمبر 2 است. این مخزن نمبر 2 است. از مخزن نمبر 2 آب میآید مخزن از مخزن نمبر 2 از مخزن نمبر 1 آب میآید در شبکه که این شبکه است که از این شبکه آب میره در اینجا در کدام قسمت. ببینید در اینجا آب میاد از نقطه A و نقطه 120 لیتر پر منت میره، 120 لیتر پر منت میره و در اینجا B ما مثال نقطه B است و در اینجا نقطه B او میگیره چقدر 40 لیتر پر منت او مصرف میشه و همچنان در نقطه C در گره C او میاد در داخل یا از طریق چشمه یا از طریق کاره از جایی که میاد داخل شبکه میشه. پس چقدر او داخل میشه؟ 30 لیتر پر منت میاد. 120 لیتر از اینجا میره، 30 لیتر از اینجا میره. پس در نقطه دی ببینیم که چقدر او مصرف میشه. از اینجا او مصرف میشه. ببینید تیر به طرف پایین است، تیر به طرف داخل او میاد داخل شبکه میشه، تیر به طرف پایین
آب خارج میشه یا مصرف میشه 30 لیتر پر منت است. و در نقطه ای آب میه و ای قسمت جی میه از جی از گری جی به 35 لیتر او پر منت مصرف میشه و در نقطه اچ در اینجا در حدود 30 لیتر پر منت هم مصرف میشه و در نقطه آی ببینیم در اینجا او داخل میشه، داخل شبکه میشه، تیر به طرف بالا هست 20 لیتر پر منت. پس در اینجا ببینیم جی در نقطه جی ما چقدر او است 20 لیتر پر منت و نقطه اف کایمم و چقدر آب مصرف میشه 30 لیتر پر منت. پس مقدار آبی که از مخزن دو یا از دنل الکام چقدر آب است و همچنان هر دو مقدار آب هر دو مخزن چقدر است. پس ببینیم قانون متبادیات و پرنسیپ اصول متبادیات در اینجا در نظر میگیریم یا منقطع بودن جریان در نظر بگیریم که مقدار آبی که میایه مساوی به مقدار آبی که مصرف میشه. پس مقدار آبی که داخل میشه اول جمع میکنیم 30 لیتر جمع یعنی 30 لیتر او میاد اینجا در 20 لیتر میشه 50 لیتر 50 لیتر او میاد جمع 120 کنیم 170 لیتر 170 لیتر ما جدا اینجا نوشته میکنیم 170 لیتر. پس اینجا چند شد 40 لیتر مصرف میشه 30 لیتر میشه 70 لیتر 70 30 100 لیتر 100 135 لیتر 135 لیتر 165 لیتر 195 لیتر 195 لیتر او مصرف میشه. پس داریم آمد ما 170 لیتر است 190 بازم تکرار میکنم 40 جمع 30 70 70 300 100 و 100 135 165 195 195 منفی 170 میشه 25 25 لیتر در نل الکامه. پس 25 جمع 120 میشه 145 145 جمع 30 175 175 جمع 20 195 195 مساوی به 195. تشکر. در اینجا سوال در اینجا ای است که تعیین ارتفاع مخزن است. ارتفاع مخزن در نقطه A محاسبه کنید و در اینجا تعداد منزل 3 داده شده و قطرم 1.6 جذر Q است و در اینجا ببینید از نقطه A الا B مقدار جریان هم داده شده 12 لیتر پر سکند. دو نقطه او میگیره. پس 12 را تقسیم چند کنیم؟ تقسیم 2 میکنیم 6 لیتر فی ثانیه. پس 6 لیتر در اینجا 6 لیتر در اینجا. در نل سی بی اول مقدار او پیدا میکنیم 6 لیتر و در این نل بی هم 6 لیتر. در نل ای بی 12 لیتر او میه. پس طولشم داده. ضایعاتم در اینجا داده شده 3.1 متر فی ثانیه و گراوند لیول هم داده در نقطه سی در نقطه بی در نقطه دی. در نقطه دی گراوند لیول داده 394.4 در نقطه بی گراوند لیول داده 394.7 و در نقطه سی داده گراوند لیول 395 و گراوند لیول در نقطه ای داده 400. فاصله هم داده و طول هم داده. پس در اینجا ما ترمینال هید در اینجا قبول میکنیم چند 5 n منفی 1 جمع 7 متر این اگه بگیریم 3 منفی 1 2 پاینده 2 و 7 ابدا متر. پس ابدا متر در 3 منزل اینجا میشه. پس ترمینال هید ما 12 متر جمع 395 هایدرال گریدینت پیدا میشه و هایدرال گریدینت یعنی ترمینال هید و ابدا متر جمع 395 میکنیم هایدرال گریدینت پیدا میشه. حالا گریدینت همراه هیدلا 3.1 جمع میکنیم هایدرال گریدینت در نقطه بی پیدا میشه و بعد از او در اینجا داریم 1.6 جذر کیو به حساب در اینجا قطر ما پیدا میکنیم قطر نل و چل پیدا میکنیم. چل که پیدا کردیم ال بردی اف زبر ما 0.02 میگیریم. ال بردی علم داریم ما شما 400 تقسیم چی میگیریم؟ تقسیم قطر بینی پیدا میکنیم و مقدار جریان هم داریم چقدر 12 لیتر. مقدار جریان در اینجا به متر مکعب میگیریم 0.012 تحت جذر
اینی که گرفتیم قطر پیدا میکنیم و در ال دی وی منربی بر دو جی میگذاریم ویا مازی به 0.5 از سرعتش بنان ما در اینجا اشل پیدا میکنیم. وقتی که اشل پیدا کردیم هایدرال گریدینت که در اینجا پیدا کردیم که 3.1 جمع 395 کرده بودیم همراه این زایات جمع میکنیم. در اینجا هایدرال گریدینت در نقطه A پیدا میشه و بعد از هایدرال گریدینت در نقطه A از 400 منفی میگیریم و ارتفاع مخزن در اینجا پیدا میشه. و سلام.